فتون میرم نفسم بس کن آخی بس میرم نرسن بس کن نزن میرم دیلا الهی زیاد را میکنم تو رو ندیدی؟ نه آقای من همون رو نیفتم باید به اینجا می آمد شاید از برای دعوای با امکی همی داشته شد دشمنیشان در گذشته مان دیلا خاله زیلا باید می آمد خیلی خواتیرم شاید رفتم ببینی خوب شد است آقای دایی رو جیغ نمیزنی دیلا ببخشید من کار دارم رو جیغ زن گفتم من اشواز جیغ میزنم آقای طاهر خانم رابیه با شما گفت زدن میخواد پریشان مینمایم با دقت باشید تو خواتیر نشد دیلا رو دامادی نازنینی من مبارک شود تشکر رفت کنه برای مرا از اینجا بردنتان با نیرنگ و دروغ نشده چطور شما توانستید مادر دلیک را به اینجا آورده با من دام گذاشته مرا از این دهه از مادرم از دوست داشتم جدا کردن خواسته و این موفق نمیشه روید من میروم اما تو هم با من میروی با فکرم حال شما خوب نیست با من میروی وگرنه به نزدیک حامد رفتم برات بودن تا میگویم با شما باور نمیکنم من راهش را میدانم با اثبات میکنم که تو را زلال و مصطفی داده بود این کار را کرده نمیدانم میتوانم با من میروی طاهر نمیروم خالای زلال خالای زلال دیلا اینجایم دیلا آماده باشد آقای حامد همه چیز آماده همه شما را انتظارم برای چی دل کردید این طور باشد زودتر آنها را نکاح آقای حامد و شما گفتی خیلی مهمی دارم غیر از خانم رابیه
اگر از نیکو هم چیزی مهمتر بوده است. بله بخیر آقای بله. دمیر تو مامور نیکو را با جایش برده شونه. خوب شده آقای امید مرحمت بزنید. سلام علیکم. خیلی خانم را بیا گپتان را زودتر بگید. گوش کنید آقای امید شما آشپزی کار رویتان شد من خودم بپرسم. مایله گپ جان اما دیر نکن حاضر نیکو را سر میکنم. باری دیگر خوش آمدید آقا. تشکر مرحمت بزنید. رد کنید ها. شد شما برد کردید. میرویم خانم اما اول باید با زینب خیلی آشنا. خوشبخت شوی دخترم. تشکر پدر جون. خالای زلال در کجا باشند؟ چرا به توی ناومدند؟ خالا؟ خالای زلال؟ خالا؟ خالا جان خالای زلال در کجای شما؟ خدایا خالا جان هیچ چیز رو نمیفهمم و خود کس در وقتی توی خودش خیلی زند اون دور رو شرمنده میکند به خدا شرمنده میکند. او چی؟ ما رو مسخره میکند مگر؟ شما بیهوده خواطر میشوید ما در همین هجی را جیغ خبیر میزنم. خاطر جیغ میزنم. راو بین هیچ چیزی رو نمیفهمم. خالای زلال خالای زلال خالای زلال با شما چی شد؟ خالا باید به آقای توهی خبر رسانم. تاریک همه جا تاریک. خالا جان خالای زلال چشمانتان رو کشوید به خدای خالا جان خالا جان خالای زلال چشمانتان رو کشوید خالا جان خالا جان. طاهر در اینجا هم نیست. من به تو چیزی گفتن نتوانستم زینب. بدون که این ساعت جدایی ماست، بدون که من از مجبوری میروم، مرا ببخش. گریه نکن وزیقم نشو زینب. مرا ببخش زینب.
ببخشید مادر جان. و تو گفته بودم که طاهر رو میارم. کنی در کجاست؟ انا اونجاست. طاهر پسرم. گمان کرده که طاهر رو آورده میتونه او با زینب میمونه. نه او با ما میره چون که من مادرش هستم. تو وقت زینب زنده است طاهر اصلا با ما نمیره. زینب رو کشید اون رو. پسرم نرم تصافه نرم قلب میدیم رو میکشم رو میکشم. طاهر پسرم مادر پسر جانم شما چی تنگ آمدید؟ پسرم تو کجا شدی؟ میرم گفتم دیر باز برای چی مرا منتظر نمودی؟ چه منتظر؟ شما چی ها میگویید؟ گوش کن وقتی که تو ناومدی دلکم رفت. ایستید مادر آرام شوید. دلک کیست؟ شما رو نمیدونم. چرا پسرم تو دلک رو در خاطر نداری؟ دختری دوست داشتن با او خانه دار شدنی بودی. چرا در خاطر نداری؟ انبی این اولی مکتوب عاشقانه به او نوشته است. گفته بودی همراه از اینجا میرنی پسرم. جانکم پسرم. خانم روبیه خوش آمدید. خوش باش. دلک رفیق دوره کودکی هم بود اما حاضر در کجا بودنش رو نمیدونم مادر جان. مادر جان انا نیگم آمد. در کجا بودی دخترم؟ طاهر انا در اینجاست؟ نه در اینجا نیست. او با زینب است. همراه زینب بموند. ایست نرم من طاهر رو راضی میکنم. خواستت رو بجا میورم. ایستو نرم آخی نرم. ببین طاهر آخی به این طرف بیایید. به این طرف گذارید. بیایید به اینجا بیایید مادر جان. آرام شوید کمی استراحت کنید. تو مرا مادر گفتی؟ مادر گفتی؟ باید چی میگفتم مادر جان؟ آخر شما مادرم هستید. البته مادر هستم. من مادرت هستم. البته من مادرت هستم. دلا در انبار داروی آرام کننده هست. باید باشد او مرا مادر گفت. نمیداند که مادرش نیستم. پسرم پدرم شما رو انتظارم. زود بیاید گفتم. مایل شلی مادرم حاضر آمدن. کمی بتر میروم. خب
چه گپ است پسرم؟ کی دارد؟ تو حالا هم با زینب خونه‌دار نشدی؟ نه مادر جان، به نزدیکی خونه‌دار میشدیم. سراسی من نشبت میرزد. یکای گولی همین قدرش کفایه است؟ میرسد یا اینکه باز بیارم؟ امید لازم نیست، میرسد. اگر لازم باشد گوید باز میارم. لازم نیست امید. تشکر. پدر مادر آقای طاهر اومدن. خدای توبه، این زن بیمار بود. که از بیمارخانه جواب شده است؟ معلوم می شود که شفا یافتند. راست. لیکن چرا با ما خبر ندادن؟ خدای توبه. دخترم رفته خوش آمد رو خبرگیر عیب می شود. البته حاضر می روم. احتیاط کنید پسرم، پایان را هم سفید کن. احتیاط کن. رفتیم پدر، رفتیم زودتر. رفتیم دخترم. ها مادر جان، از بیمارخانه شما را کی جواب دادن؟ خبر میدادید ما رفته شما را می آوردم. بیمارخانه را یک سو گذار پسرم. در آنجا دلم تنگ شد پسرم. سرجانم تو مرا پزمان نشدی؟ البته پزمان شدم مادر جان، البته پزمان شدم. خانم رابعه خوش آمدید. خفه نشوید، آمدنتون را نفهمیدم ماندیم. خوش آمدید خانم رابعه، از دیدارتون شدم. خوش باشید. ما خانم رابعه را به خانه میبریم، کمی استراحت کنن، خوراکی گرم خورن. جامدانتون در کجاست من برم؟ اگر اوید بسیار خسن یک من خودم میگیرم. شما زمان نکشید. مانت پدر، من میبرم. دخترم صبر کن، من خودم میبرم. دخترم من خودم میبرم، صبر کن دختر. جامدانتون رو گرفتم خانم رابعه. بیاید رفتیم به خانه میرویم. رفتیم، مرحمت کنید، به خانه ما مرحمت کنید. رفتیم. زینب رفتیم. تو نرو، من به تو گپ دارم. مایلش بخیر است. زینب دانسته باش، مادرم را جواب ندادن. او از بیمارخانه گریخته است. تو چه میگویی طاهر؟ اکنون چی کار میکنیم؟ نمیدونم زینب، سخت بیمار است. بیماری روحی. در کدام سطح قرار داشتنی بیماریش را نمیدونم. باید با دقت باشیم زینب. مرحمت کنید. آقای حمید، آقای حمید، خوش آمدید خانم. خوش باشید. یک دقیقه. آقای حمید در کجا میگردید؟ در همه جا شما رو میگیرم. چی شد؟ باز دمیر زنگ زد. کمی دیتر زنگ زده کی بودنی برات رو با آقای حمید میگویم گفت. چی؟ من میروم آقای حمید، شما هم زودتر بیایید، دیر نکنید. خوب نیلش. عجبو، دوغم برات است میگفته باشد یا خدایا؟ کنیشر بچه ها مشق کنید. نفس از صف نبرا، در جایت گذر. برابر شو، راست شو. من همینطور. هر نفره که نشان را پرانده تواند به او توفه میدیم. کنی سر کنید. داغن به اینجا نمی آید. بیهوده رو انتظار میشوی گلتین. گیر خور. چند روز بود هیچ چیز نخورده ای. نمیتواند. چرا نامد؟ ایتن گفته بود کمی کار دارد بعد می آید. چند روز گذشت حالا هم نیست. ایتن این رو گفت؟ نه خود به سخنان آن مار باور کنی. من به جای تو می بودم، اصلا باور نمی کردم. من رفته از او می پرسم و من در کجا بودنی داغن را می گوید وگرنه از اینجا می گلتین گوش کن گلتین. از جایتان خزد. چی شد گلتین؟ چی میخوری؟ اپا داغن حالا هم نامد. شما گفتید کار دارد می آید. چرا نامد؟ با او یکم واقعه شده است. چی واقعه؟ ای دختر، اینقدر ساده بوده ای، نخواد با او باور کنی. یگان واقع نشده است. داغن را فراموش کن. به نزدت نمی آید. او به دیگر دختر دل بسته است. همین ترونه ایتین. راست البته. به آنقدر هم انسانی خوب نبود. حالا کی میدوند که از پسی کدام دختر میدود؟ او را فراموش کن. داغن این کار را نمی کند. دروغ میگوید. همه تان دروغ گوید. همه تان فریب کرد. دمدراکی ربله. داغن نیست. فهمیدی نیست. نیست و نابود شد. فهما مرا فهمیدی.
اگر از این پس گفته هایم را اجرا نکنی، آدم بری رفتار نکنی، عاقبتت خوب نمیشود. فهمیدی؟ فهمیدی مرا؟ فهمیدی؟ دوغن تو را نابود کردن. دوغن ایتن او را از نظرم دور کن. قزبان کنی هم من برو از اینجا بس. اطاعت عزیز قماندان. اینها چطور سلاح را ندارند؟ ایتن زودتر باشین. نشان گیرد گفتم. یک طرفیست. از شما جنگاور نمی براید. زودتر نغمه نکنید. روید از اینجا. روید اول رفته سلاح داشتن را آموزید. روید زودتر روید. چکار کردید؟ آنها را یافتید؟ آدمانمان در همه جای علماز مجدر و جستند، اما زنها نشانی هم نیافتند. کی میداند به کجا رفته باشند؟ حتما آن خائن را میابم. رفت لابای سینون به ده آبی کلان رو. از مادری مجدر چشم نکن. او حتما ما را به نزدیک آن خائن خواهد برد. رو زودتر رو. صفات و مکس را دوام ده. ایتن گوش کن. در کوه خودش تنها چیکار میکند؟ برفین بس است اکنون، مجبورش نکن. میبینی که گپ زدن نمیخواهد. چی شده است؟ تنها یک سوال دادم. کچه چرا گپ نمیزنی؟ چرا دانستن میخواهی برفین؟ نرنج، تنها یک چیز رو پرسیدن میخواهم. چی طور از محبس آزاد شدی یا اینکه گریختی؟ گوش کن برفین، دیگر تکرار نمیکنم. بیزار کردی. دیگر از من چیزی نپرس. فهمیدی؟ نپرس. خیر میلش برو همان رو دوام میدهیم. این بگاه شما رو به سرحد میبرم. اگر یکان مشکلی نبروید به اون طرف سرحد میگذاریم. در اونجا چقدر میمونیم؟ معلوم نیست برفین، شاید دیگر هیچگاه بر نمیگردیم. خدا میداند شاید بر نگردیم. دشوار است. مادامی که دیگر بر نمیگردیم بعد همون رفته با مادرم خیر خوش کردن میخواهم. نمیشود، زیرا وقتمون تنگ است. اگر به دست افتید شما را میکشند. رفته نمیتوانی. مادرت رو فراموش کن. چی خیر؟ برفین بس کن آخر. سرمان را در بلا نگذار. یعنی شما گفتنید که تا آخر عمر مادرم رو نمیبینم؟ این طور نشود. کی مرده است کی زنده؟ باری آخر او را با آغوش گرفتن میخواهم. با او خیر خوش کردن میخواهم. میفهمید؟ گیره کردنی برفین رو نمیخوای الماس؟ برفین گریه نکن. تو به نزد مادرت رفته نمیتوانی، لیکن من خالای زیلال رو به نظر میارم. تشکر کیچه. تشکر اپا جون. مادر؟
مادر جان پسرم چی شد مادر جان؟ چرا گریه میکنی؟ من گریه نکنم که گریه کند. پسرم خانه‌دار می شود و من رفتن نمی توانم. چند روز است که حالا هم از دخترم خبری نیست. در جای باوریناک بودنشان را میدانم مادر. حتما یک روز خبر میفرستم. چی شد پسرم؟ تو برای چی اومدی؟ مادرم اومدم. تو چی ها میگویی پسرم؟ او در بیمارخانه نبود مگر؟ چی او را جواب دادن؟ گمان نمیکنم که او را جواب داده باشند. با فکرم او گریخته است. خود دفتر قید بیمارخانه را مکتوب گفته با من آورده است. خودش نمیداند که چی کار میکند. او خیلی بیمار است پسرم. چی کار کردنش را نمیفهمد. کوشش کنید که با او روبرو نشوید. او نباید فهمد که من حقیقت را میدانم، وگرنه برات بودنی مرا با آقای حمید میگوید. خدا نگهدار. مایلش پسرم، مایلش براتم. هر چیزی که تو گویی همان را میکنم. تو برای او سیخ شدی؟ چی توضیح نشوم مادر جان؟ سالها باز او را مادر گفتم. او مرا به وایه رساند. حاضر باشه در این حال او را دیده دلم برایش میسوزد. چی علاج پسرم؟ از دستم کاری نمی آید. بهترش او را به بیمارخانه بر. حاضر او را برده نمیتوانم مادر جان. پسرم می ترسم که برات بودنت را به یگان کس گوید. می دانی چی می شود؟ خواطر نشوید مادر جان. رفته با دقویم زنگ میزنم که او را گرفته ببرند. خیر، میلش رفت. یا خدایا یا خدایا، زود زنگ میزند. گفتی چرا زنگ نمیزند؟ من از کجا دانم؟ کنیک ببین سیمش باز کنده نشده باشد. حاضر کار میکرد که الا زنگ زدم. گیرید. الو دمیر، توی پسرم؟ بله منم آقای حمید. گوش کن دمیر، برات را یافتی؟ این راست است؟ بله راست است آقای حمید. رو برات همان داغن است پسرم. نه آقای حمید داغن نیست. پسرم تو با اکم رفع زنگ زده برات داغن است نگفتی مگر؟ نه به خدا من این خیلی نگفتم. خیر این طور که باشد برات کیست؟ برات کیست؟ من هم خدمت مصطفی کماندان را یافتم. کمی مشکل بود اما در آخر یافتم آقای حمید. اگر گویم در تعجب میمونید. برات دکتر طاهر است. الو دمیر گوی برات کیست؟ رمزن برات طاهر است گفتم آقای حمید نشونیده؟ برات طاهر است. الو مرحبا علاقه کنده شد خدایا. یک بلا زنه دقیقه هایم تمام شده است. برادر رفتیم. بیایید از بالا سر گذاریم. رئیس تلفنات باز از کارو برآمد. کار میکرد که انا گوش کنید کار میکند. این رو بینه وقتی که بودنی برادر رو گفتن علاقه کنده شد. البته دمیر می آید و کی بودنی برات را به من میگوید. حتما میگوید. بخیر است؟ چی شد آقای حامد؟ هیچ چیز نه پسرم، هیچ چیز نه. خیر من به نزد میمون ها میروم. مایلش رئیس ممکن است به یک جا زنگ زنم؟ البته دکتر چرا نه؟ مرحمت گذار. Bakarım sarı bağlarla kız söyler gel. Ondan kizmi مادری داماد است رفته برای Bağlarla kız söyler gelin ağlar. Niye ben ölmüş müyem lo
مبارک شود مبارک شود. تشکر. مرحمت خانم راگه برو که توی از شما هم چشید. Zülfün yüzüne perde, devriyeler sardı da bizi meğer kaderim böyle. Löberde, löberde. O doktoram. Doktoram, zeboşu da iyi doktoram. لباسهای عروسیت هم همین خیلی زیبایه. این رو شما بها میدهید. بیایید به شما نشان دهید. رفتیم. مرحبا گذر. طاهر خوش آمدی. خوش باشی زینب. طاهر پسرم خوب کردی که اومدی طاهر. من لباسهای عروسیم رو با مادرت نشان دادنی بودم. مادری رحمتی هم ریختند. بعضیشون را با شدیانگی گلی. در حقیقت لباسهای عروسیت هم زیبایند. میدونی چی زینب، اینها رو بعد آمده میبینم. من مادرم رو میبرم کمی استراحت میکنم. همینجا استراحت؟ نه با اینجا مهمانان میآیند، شاید ناراحت شدن. نه من خوبم پسرم. ها خوبم. من مادرم رو با کلبه هم برده خودم با نقطه‌ای که میمیرم زینب. بیا خدا بدونی. رفتیم مادرش. چخشدم جیان خیلی خوشرو شده دمک. حتی داماد شما رو دیده حسد میبره. راست میگویی خوشرو شدم؟ چه گپ است امید؟ مهمانان آمدند. بیشترم تو با توی خانه رو. مرحمت دمک. زود رو. شما با من دروغ گفتید اکا. چه دروغ حمید؟ اکا مگر شما نگفته بودید که با دمیر صحبت کردم کی بودن براد را گفت اکا؟ نه با من دمیر نیو احمد گفته بود. از دروغهایتان بیزار شدم، میفهمید؟ بیزار شدم. قریب با دروغ شما یک آدمی بیگناه را به قتل میرساندم اکا. نه این طور نمیشود اکا. پس از توی هر کس با رای خودش. دانش تماند اکا، دانش تماند. حمید ایستا اکا دعوای خونی با آخی رسیده است گفته بودیم. اگر زیلال فهمد چی میشود اکا؟ رفتم میگویم که برات را یافتم. کی بودنی بیشاتی ها را باید آند اکا. زیلال بخیر است امید؟ بخیر است زیلال، بخیر است. دروغهایت آشکار میگردند. برا زنده بوده است.
کی بودنش رو هم میدانم. مادامی میدانی با من هم گوی کی بوده است پسری من؟ دمیر کی بودنش رو میداند، حالا در راه است تا بیگا بده هم میرسد. قسم یاد نموده بودم که برات را به قتل میرسانم. این را فراموش نکن زلال، این را فراموش نکن. مرا ببخشید. من دیگر کس را دوست می‌دارم آقای فؤاد. اما او خانه‌دار می‌شود. دلا با تو چی شد؟ خوب هستی؟ آخه شما باید در تویخانه باشید. دکتر پسرم چی شد خاله زلال؟ با تو گپ دارم. احوال مادرم خوب نیست دلا. او رو با کل بچه هم بردم لیکن خواطرم یک داروی آرام کننده آماده کن. خوب شده است. بیا. آه پسرم، حامد برات بودنت را میفهمد. از کجا میفهمم مادر جان؟ حامد به خانه هم آمده گفت که دمیر همه چیز را فهمیده، قلقه برات بر آمده است. سردارانمون چی امر نمودن سینان؟ هیچ چیز نمیگویی؟ گفتم که با آنها هجوم میکنیم. برای چی؟ ایتن بسیار سوال نده. مایلش سینان، سوال نمیدیم. ما باید هجوم کنیم، زیرا میخوام درباره ما با واسطه تلویزیون گپ زنند. فهما؟ خدایا سیناداران، آن آدم کیست؟ شاید جنگلبان باشد. ایستا نگوره، ایستا میگویم ابله ایستا خود باشد. ایستا اطرافش رو محاصره کنید. خود باشد. زودتر. چیکار کنید سینان؟ رفته به سرش یک تیر پرانه. نمی ارزد، مرده است. رفتیم بچه ها، رفتیم. زودتر باشد. دمیر به ده آید همش اشکال می شود. از کجا معلوم که او میداند یا نه؟ غم نخورید مادر جان. آخر این طور نمی شود پسرم. آنها در آخر برات بودنت را می فهمند. هیچ چیز نمی شود پروا نکنید. آقای طاهر، آقای فؤاد به هوش آمد. من باید روم مادر جان.
ظالم، او با تو چی بدی کرد؟ چرا او را کشتی؟ او آدم تشکیلات است، از پس شما میگشت. چیچا این تویی؟ تو در اینجا چیکار میکنی دخترم؟ حالا وقتی این گونه گپ ها نیست خاله. برفین و یلماز شما رو انتظارند. چی؟ تو چی گفتی دخترم؟ این رفتی؟ احوالشون خوبند خاله، خوبند، رفتیم. مادر جان جانکم، گمان کردم که دیگر شما رو نمیبینم. برفی شاید از این پس هم دیگر رو اصلا نبینیم. این طرف نگویید مادر جان. چی گویم دخترم؟ تقدیرمون رو نمیدونیم. کی آمدنی مرگمون معلوم نیست. خاله ما باید هر چی زودتر از اینجا رویم. یعنی میرویم؟ کمی حالا از مادرم سر نشدم. حاضر اگر برو برویم سحری به سرحد میرسیم زودتر. شتاب کردن لازم. از من راضی باشید مادر جان. شیری دادم به تو حلال بود دخترم. یلماز دخترم به تو امانت. امانتتون را چون گوهرگی چشمم احتیاط میکنم. این مکتوب را برای دیلا نوشتم. انا این باشد از من به عمر خاطره. آنها را با شما و شما را به خدا میسپارم. خواطر نشم. آنها را چون فرزندانم نگاه میکنم. خدا یادتان خاله زیناب. به دیلا گویید که با فؤاد خاندار شود. میلش پسرم میگویم. مادر جان خدا شفا دید. سلامت باش طاهر. ایش نیست. با تو حالا خیستن ممکن نیست. احوالم بد است دکتر. خواطر نشم نمیمیری. حاضر مردن نمیخواهم. کارهای زیادی را باید به سامان رسانم. دیلا چرا این طور کردی؟ با او خدا شفا دید هم نگفتی؟ شما گفتید که کفایت. دیلا من با کلباشه هم میروم. با مادرم سوزان دارو گذراندن لازم. با این دختر چی شده است؟ فؤاد من کمی بدتر میآیم. مادر جان بیایید زودتر رویم. اگر پس از بازگشت مرا نیابد چهل میفهمد که برام زنده است. برفین ایستا دخترم. خاله وقتمون خیلی تنگ است. صبر کن کیچه، به دخترم گفتنی دارم. برفین حاضر به تو یک چیز میگویم که تا حال به کسی نگفتم، لیکن از ناچاری این کار رو کردم. گفت زنید مادر جان، گوش میکنم. برات نمرده است. چند وقت باز در ده همون است. مادر چی گفتنید؟ پس احکام کیست؟
او دختر طاهر است. چی؟ واقعا می شود؟ ها. بخیر است؟ آقای دکتر طاهر اکای من بوده است. او در اصل اکام برات بوده است. آخر برات چند سال پیش مرده بود؟ نمرده بود پسرم. برای او را از زوای خونی نجات دادم. دروغ گفتم. خواستم دخترم هم داند طاهر برات است. او خواهرش بودنم را میداند. او همین را میداند. البته میداند. تو را هم بسیار دوست میدارم. و خیلی زیق شد که تو را باری هم به آغوش گرفتم. خواهرم گفته نتوانیست. او در حقیقت همین طور گفت مادر جان. اکا جانم کاش در نزدش می بودم و او را با آغوش گرفتم. اکا جان گفتم می بوسیدم. یلمز میخواهم که اکام را پیش از رفتن یک بار ببینم. حق داری برفین. باید اکات را ببینی. هیچ ما را همینجا منتظر شود. ما زود به هر هفته برمیگردیم. کمی دیگر ماند. پسرم را از دست آنها نجات میدهم. بله نجات میدهم. چرا به من اینطور نمیگری؟ نمیتوانید. میترسید. نه به من باور کن. میتوانم. میبینی میتوانم. مادر شما با کی گپ میزنید؟ نمیبینی با دیلیک صحبت دارم. بیاد مادر بنجوش شنید. حاضر من با شما سوزن دارو میگذارم. شما خودتان رو بهتریست میکنید. نه من نمیخواهم. طاهر از سوزن دارو بیزور شدم. یکی مادر جان رد نکنید. قول میدیم که درد نمیکند. میلش از سوزن دارو بیزور شدم پسرم. طاهر پسرم. دیلا دخترم چه شد خالای زیلول؟ من فوراً دکتر رو دیدم میخواهم. آقای طاهر به کلبهشان رفتن. به نزد خانم رو بیا. خوب میلش. نه طاهر خوب کردن نمیخواهم. پسرم شد مادر جان. استراحت کنید. طاهر پسرم چی شد مادر بخیر است؟ گوش کن پسرم. به برفین همش را گفتم. برات بودنی تو را گفتم. اکم را دیدم میخواهم گفت. تو را انتظار است پسرم. چی؟ در کجا؟ در دهه. سینان آنها را جستجو میکند. با دهه آمدنشان خطرناک است. چرا راهمان را عوض نموده به دهه آبی کلان آمدیم سینان؟ آیتین سردارانمان خبر فرستادند. داروهای زیاد جمع کنید گفتند. در نقطه های طبی منطقه چقدر داروی باشد با آنها میفرستیم.
مگر او دکتر نیست؟ همراهش مادری مژده است. عجبا، اینها با کجا می رفته باشند؟ شاید آنها در همین جا پنهان شدند. نیست، حاضر می فهمیم. با من بیایید. خوش آمدید آقای دکتر. خوش باش. برفین در درون است. سلامت باش. برفین. اکا جون. برفین گریه نکن. خواهش میکنم گریه نکن. شما چرا گریه میکنید؟ قربانتون شوم اکا جون، گریه نکنید. شد گریه نمیکنم. تو هم گریه نکن. اکا جون، من چطور شما رو پرتفته روم؟ از روی دون سر نشدم. شما رو اکا گفته نتوانستم. زیغ نشو. باز هم دیگر رو میکنیم. انشالله همه وقت یک جو زندگی میکنیم. سینان میاد. خوب باشید. اینو شد زودتر. شما رو نیابند زودتر. بیاید از اینجا گریزید. تنها یک راهی برآمده است. از آنجا برآمدن نمیتوانیم. آنها میبینند. چیکار میکنید؟ با زیر گاه پنهان شوید. زودتر. آنها را از آنجا مییابند مادر جون. چاره‌ای دیگر نداریم اخیر. خدایا با ما کمک کن. زود اطرافشان را احاطه کنید. زودتر. اتم با من بیا. در اینجا چی میکاوی دکتر؟ گوسفند بیمار شده است. طبابت میکنم سینان. تو دکتری یا اون که بیتاره؟ تو را با گوسفند چی کار؟ تو را هم طبابت کرده بودم سینان. صبر کن ایتن. دکتری احمق، آن زبانی درازت را بریده میپرتم. فهمیدی؟ سینان خودت در اینجا چی میکوبی؟ چی کافتنم را میدانی دکتر؟ در اینجا بغیر از ما کسی نیست. تو دمت را گیر. گپ نزن. دروغگو بودن را من نغز میدانم. برای یک گوسفند به اینجا آمدید؟ بله. دکتر راست میگوید ایتن. در هر کجای بیمار باشد او البته میرود، لیکن وقتی همراه این زن باشد با او باور نمیکنم. شاید آنها را در زیر این کاخ پنهان کرده ای؟ اینجا نیستند. آنها در کجایند دکتر؟ نمیدانم سینان. شما نمیدانید، اما من میابم آنها را. میابم. برای تویت ارمغانی آماده کردم دکتر. در تویت اشتراک میکنم. هیچ کس نیست سینان. راه گردید میرویم. آنها باز برای چی به دیها آمده باشند؟ کی میداند که باز چی نقشه دارند؟ شما هم اینجا مانید. صفا با من بیا. ایتن تو هم.
همشیره با ما دارو لازم چقدر باشد بیار. داروها رو من میدیم. آنها با مردم لازمند. چقدر با مردم لازمند؟ ما در کو برای آنها مبارزه میبریم، تو باشی اینطور میگویی؟ کنی زودتر گبر زیاد نکنو، رفتا داروها را بیار. ایتن وای ایتن نگر عکس دکتر بوده است. این قدر خوشروی بوده است. با مثل گیپوکرات. ایتن جمع کن، یک دانه هم با آنها نمان. جمع کن. لیلا دکترم، دمیر از بلندی افتاده است. دکتر همینجاست؟ نه اما که امید، با کجا رفتنش رو نمیدونم. چوپانها او رو یافتن. من تا آمدن دکتر با او دست ندست گفتم. حاضر آقای طاهر رو یافتن میارم. دکترم. وای پدری معلمه هم اینجا بوده است. ما را سخت انجام دی. دخترت را به دکتر میدهی، به قریبی توی داری، و ما دعوتنامه هم ندادی. خفه نشو آقای سینان، لیکن تو کی با یگان جو با دعوت ما رفته بودی؟ به اینها نگر، همشون شوق شدن. رفتیم بچه ها، راه گردید میرویم. از پس من دیامنی ترونی آچامن دیامنی ترونی آچامن دیامن. آقای طاهر فورا رفتن لازم. چی شد است دیلو؟ چوپانها در کو خدمتگار آقای رافی رو یافتند. زخم دار بوده است. برای او رو آوردن آقای حامد شما رو انتظارند. خدمتگاری آقای رافی گفتی؟ بله، از ناحیه به اومده است. دمیر برگشت. رئیس با این تلفن ویرانت که بودنش را نفهمیدم. راده آمدن. زود باشید بچه ها. بیارید. احوالش دور است نمراد. این حال هیچ چیز گفتن نمیتوانم آقای رافی. با او چی شده است؟ از بلندی افزیده است. پیچیدگی مجروح شده است. آقای حامد، رفت. من به نقطه تیبی میروم. مایلش زود رفته بیو. طاهر پسرم، احوالش چی است؟ بیهوش است. گپ زده میتواند؟ یک چند مدت نه. خیر مایلش، من به خانه میروم. مایلش. من در کجایم؟ پسرتان رو میبرد، شما باشد خبر نداره. پسرم را به او نمیدیم. خواهیدی به او نمیدیم. خانه دار میشوند. چطور صدی راهشون میشوید؟ او را میکشم. خانه دار نمیشود. میکشم. دمیری بیچاره، خدایا خداوندو با او مدد رسون. رفتیم ینگه جان، میرویم. آیشه تو هم با ما بیا. چیکار کنم زینب؟ به خدا خیلی زیق شدم. اگر به او یگون چیز شود بیشتر زهرا چیکار میکنم؟ دعا میکنیم ینگه جان، خدا بزرگ است.
چی شد علی؟ اکای دمیر رو به خونه آوردن. احوالش چخیل است؟ نمیدونم، بهوش خواب است. بیاید رفتیم مادر جان. شما رفتن گیرید ینگه جان. من در رو محکم کرده می آیم. مایلش سرم را از من گرفتان نمیتوانی زینب. تو رو میکشم. مرا ترسانید خانم را بیار. شما چیکار میکنید؟ تو را میکشم. از من چی میخواهید؟ با پسرم خانه دار شده و رو از من گرفتن میخواهید. اگر مرا کشید به طاهر چی میگوید؟ طاهر مرا دوست میدارد. اگر مرا کشید طاهر رو تماما از دست میدهید. راست میگویی، لیکن نمیفهمد که من کشتم. ایستا دخترم، عذر میخواهم. التماس به او نگوی، به طاهر هیچ چیز نگوی، وگرنه مرا ترک میکند. چرا این کارو کردید؟ چرا مرا کشتن خواستید؟ برای حمایه کردن فرزندم. چقدر حمایه بوده است؟ شما را از من حمایه میکنید. بله. اگر تو را به قتل رسانم به طاهر خاندار نمیشوی. و آقای حمید هم برات بودنش رو نمیفهمد. شما چی گفتید؟ من چی گفتم؟ طاهر برات است گفتم؟ برات که پسر زلال؟ البته تو نباید با دشمنی جانیت خانه دار شوی. با دشمنی جانیت خانه دار شوی. من چی؟ شما چی ها میگوید؟ همه این ها راستم، لیکن خواهش میکنم به طاهر نگوی. به اون نگوی من قصد جانت رو کردم. دلی گناهکار است. او گفت که تو را به قتل رساندم. به طاهر نگوی، برات است. برات نگوی. برات است. چی شد پسرم؟ دمیر به هوش آمد؟ نه مادر جان، حالا هم بیهوش است. پسرم من میترسم.
مبادا به خوش آمده برات بودن تو. مادر خواهش میکنم آرام باشید. دانستنش معلوم نیست. از کجا برات بودن ما را بفهمد؟ این طرف نگوی. شاید پدرت در این باره به یگان کس گفته هست. شما زیر نشوید. وقتی به هوش آمدن مادرم رسید تخواید کی میآید؟ خانم رابعه را کی از اینجا میبرد؟ پگاه انشالله میآید مادر جان. خیر شبی خوش. شبی خوش. امید دمیر در این احوال باشد ما توی کردن نمیتوانیم. امید احوالش چقدر است تویر؟ او را معاینه کردم. یگان جایش نشکسته است. شاید اعضای بدنش لط خورده باشد. بعدی به هوش آمدنش میفهمیم. او کی به هوش میآید؟ معلوم میشد که از روی خیلی بلا نفیده است. دیر به خود میآید و شاید هم گذشته‌اش را به خاطر آوردن نتواند. انتظار میشویم. میلش کاری از دستت می آمده را کن پسرم که به هوش آید. خدایا بوز درغم جانو قصاب درغم چربو ایست اول او صحت شود. امید صحت می شود. انشاءالله صحت می شود. به هوش آمده کی بودنی برات را به ما میگوید. البته میگوید. آقای طاهر دعایتان آمدند. دخترم تو رفته او را به خانه بیار. مهمانمان شود. لازم نیست. او برای بردن مادرم آمده است. باید هر چیز زودتر مادرم را به بیمارخانه برم. پسرم به خدای دمیر خود را از دست نده. دخترم زینب با تو چی شد؟ خوبی؟ بخیر است دخترم؟ اگر خواهی رفته ینگه گلی رو دویق میزنم. نه پدر. زینب چرا لباس های در زمین است؟ من خانه دار شدن نمیخواهم پدر. بس کن دخترم. چی شد؟ چرا این طور میگویی؟ هیچ چیز نیست. تنها خانه دار شدن نمیخواهم. چرا زینب؟ چرا دخترم؟ چرا این طور میگویی؟ این کاری بازی است مگر؟ میمونه آمدن من با آنها چی میگویم؟ خانه دار شدن نمیخواهم پدر. دختر جانم تو چی مرا شرمنده کردن میخواهی؟ پدر نمیخواهم گفتم نمیخواهم. این طور نکن. ایست دخترم. نرو یکدم ایست دخترم. زینب یادم ایست. امید چی میخواهی دکا؟ تا دمیر سیاد نشود توی نمیکنی. یکا چه میگوید؟ یا خدایا غم و دردی خودم کمی که با شما پیدا شده. زینب باید تا به آخر رسیدن طبابتشان در بیمارخانه مانم. فهمیدم طاهر. او را تنها نگذاره تبا. خواطر نشو. گریه نکنید مادر جان. مرا با آنجا نفریست بسرم. از من جدا نشم. جدا نمیشم مادر جان. آخر شما مادرم هستی. به خبرگیری من میایی پسرم. البته میایی مادر جان. البته یک بار دیگر مادر گوی پسرم. مادر بیا رفتیم. خیر مادر جان زیخ نشوید. بیا رفتیم. تو بازی خوب خیر رفتیم.
همه جا پر سربازان است. به فکرم عملیات میگذرانند. با این احوال از سرحد گذشته نمیتوانیم. پس چی کار میکنیم؟ در همین نزدیکی ها یک خیش دارم. شما رو در اونجا پنهان میکنم. دلا در درون یکون کس هست؟ تنهایم خاله جان. آقای طاهر به کلبهشان رفتند. احوالی دمیر چه خیل است؟ حالم به خود ناآمده است خاله جان. بیچاره دخترم. یلمز به من یک امانت داده بود. یلمز رو در کجا دیدید؟ به دیه آمده بودند. یکون کس نفهمد گفته و تو هم نگفتید. خفه نشو. این ساعت را برای عمر داد. مکتوب را باشد برای تو. چی نوشته است دیلو؟ میخواهد که با فؤاد خانه دار شوم. یلمز راست میگوید دخترم. من دیلوی با عقلم. این طور نکن. دیگر اکاد هم روزی است. تو هم یک بار دیگر فکر کن دخترم. خانم دیلو. لبای آقای فؤاد. گمان کردم که کسی نیست. شما را دیده خرسند شدم. حالا صحت نشده اید. چرا از جایتان خیستید؟ خودم را خوب حس میکنم. پگاه توی است. اشتراک کردن میخواهم. خدا به طاهر و زینب خوشبختی عطا کند. انشاءالله خوشبخت میشود. با کجا میروید خانم دیلو؟ طاهر رو از قلبم پاک نسازم با کسی خانه دار نمیشد. من به عمکی داود همش رو فهماندم. شما رو پنهان میکنم. درایید. هر دیاتون خوش آمدید. سلامت باشه. تو چی نام داری؟ نامم صد است. من برفین. نامی او یلمز است. درایید. سلامت باشید آقای داود. ما را در خانه‌تان مهمان کردید. تشکر. رزگم پسرم. هممون در این دنیا مسافریم. خود را ناراحت حس نکنید. اینجا را چون خانه خودتان دانید. در اینجا من و صدف تنها زندگی میکنیم. چرا تنهایید؟ آیله‌تان در کجایند آقای داود؟ پسر و کلینم در مینه ترکیدن دخترم. من و نبیرم صدف تنها ماندیم. خدا رحمتشان هم دردی رو قبول کنید. خدا راضی باشد. خیر یلمز. هر دوتان همراه عمکی داود میمونید. من میروم. کیچه به کجا؟ گرد و اطراف رو از نظر میگذارم. برای با اون طرف سرحد گذشتن راه میجویم. من هم همراهت میروم کیچه. شاید از سربازان یگون معلومات گیرم. میل شما که داود. چای می نوشه؟ البته می نوشه. من علاقه مادر و اکا هم رو پزمون شدم. در مملکت بیگونه چیکار میکنیم؟ طاقت میکنیم برفین. چاره دیگر نداریم.
زینب زینب لباس های دامادیم رو پوشم میبینی؟ کدامش بهتر است نمیدونم. یا اینکه بگاه پوشم. تماما نپوش. من زنی تو شدن نمیخواهم. زینب زنکوی دیگر کننده رو با سرودهای نب عوض نمید یارکم وفا ندارم آچا جان او حال کم بغل من میدونم هرچی باشه تو خیرش مالی منی ای دادری مسافرم تو بر وطن بیا عبیدای در برکم زبنده عزیزی من بیا آخر کجایی آوازی تو زبا جانمه و دردی عشقی من درمانیانه میخوایی به هندوستان سفر کنی؟ ما با شما امتیاز میدهیم. پولی کلان لازم نیست. سیر و سیاحت شما را رستم نور به دوش میگیرد. هر کی پیش آمد برد کرد. زیبایی و جذابیت کشور هندوستان در آلبوم ترانه‌های جدید رستم نور با نام از هالیوود تا بالیوود بگیر سفر کن، جانی بخوانه و بمانو و بخرج زیادتی راحت کن. آلبوم نوی ترانه‌های رستم نور با نام از هالیوود تا بالیوود در تمام نقطه‌های فروش مواد آدیو و ویدیویی. روزهای نزدیک. تلفن برای معلومات 905 55 44 11. آلبوم نخستین قربانی امین جان با نام عجایب چوپان بچه. آلبوم جدید ترانه‌های خیلی زیبا عاشقانه دلنشین و روح نواز نسخه اصل در استودیوی سیما. روزهای نزدیک از نقطه‌های فروش دسترس کنید. طیره‌های تقدیر فیلم سال 2012 در مرکز پرودیوسری سیما پروداکشن از ترکی به تاجیکی ترجمه شد.